بیشتر صحبت بکنیم درباره این آتش‌بس 2 هفته‌ای. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی، همراه ما هستن. چی فکر می‌کنید درباره این آتش‌بس 2 هفته‌ای آقای کیان؟ همین صبح سه‌شنبه ادبیات آخرالزمانی دونالد ترامپ رو شاهد بودیم که به نظر می‌رسید حاضر از تمام آستانه‌های قبلی اگر لازم باشه عبور بکنه. چه شد به نظر شما که فضای پشت پرده حداقل از اون بن‌بست مطلق فاصله گرفت؟ با درود به شما و بینندگان بسیار محترم، اتفاقی که افتاده اینه که جمهوری اسلامی تسلیم آقای ترامپ شد. بدون شک هیچ خوانش دیگری دقیق نیست. آنچه که اتفاق افتاده، جمهوری اسلامی به تمام دنیا امروز اعلام کرد که یک ببر کاغذی بیش نیست. تمام تهدیدهاش بی‌پایه هستش. تمام اون موضع‌گیری از قدرت و اقتدار خبری نیست. امروز جمهوری اسلامی در برابر مردم خودش زانو زد و تسلیم شد. دیگه نمیتونه بیسته و بگه که ما میجنگیم تا همیشه هستیم. نه خیر، چنین چیزی نیست. اصلا مذاکره‌ای هم بین دولت ایالات متحده یا دیگران و جمهوری اسلامی آن چیزی نیست که تعیین کننده است، چون جمهوری اسلامی میداند که نبرد اصلی با مردم ایران است و امروز مردم ایران شاهد یک پیروزی در همین ساعت هستند که جمهوری اسلامی در حقیقت رفت اونطور که مرسوم هست از پاکستان خواهش کرد که پاکستان بیاد و کشورهای دیگه، ترکیه هم هستن، کشورهای دیگه هم هستن که پادرمیانی بکنن و بگوین که همدیگر رو متوقف بکنید. یعنی جمهوری اسلامی دیگه اعتباری ندارد که با قدرت نظامی بتونه تهدید بکنه. هیچ چی براش وجود نداره. و اما در مورد دراز مدت نبرد واقعی بین مردم ایران و جمهوری اسلامی، یک دریای خون بین مردم و جمهوری اسلامی است که هرگز پاک نخواهد شد. جمهوری اسلامی بچه‌های این مردم رو کشته. این مردم با جمهوری اسلامی توافق نخواهند کرد. آقای ترامپ هم به خوبی میداند وقتی این 10 موردی رو که جمهوری اسلامی روی میز گذاشته نگاه میکنیم، سرکار خانم و بینندگان محترم، یاد اون ضرب المثل میافتیم که کسی را به ده راه نمیدادن و او سراغ کت خدا رو میگرفت. 5 اصلی که گذاشته میگوید که به متحدین ما، یعنی همین گروه مقاومت، کاری نداشته باشین، به اونا حمله نکنین، قول بدین که اونا رو نگه میدارین. مگه فکر میکنید که دیپلمات آمریکایی عقلش رو از دست داده که با همه هزینه‌ای که در این کار براش ایجاد شده، با تمام آبرو و حیثیتی که اینجا خرج کرده، بیاد و بگه بله چشم، ما میذاریم که شما هنوز با حماس کارتون رو بکنید، حزب الله هم همینطور، حوتی هم به همین صورت. یعنی به نظر من این خواب و خیاله. این نشان میده که جمهوری اسلامی هنوز داره سعی میکنه که بگه که من قوی هستم، من تقاضاهایی دارم، ولی به هیچ عنوان پیش بینی نمیکنم که طرف آمریکایی بپذیره هیچ کدوم از اینها رو. حالا چرا مذاکره؟ برای اینکه این عرف دیپلماسی است. این دردناکترین مسیری است که بایستی ما قبول بکنیم تا لحظه آخر. ولی مشکل جمهوری اسلامی حل شدنی نیست. با این 10 اصل وقتی نگاه میکنیم میبینیم تا جایی که این رژیم بخواهد بماند هیچ موفقیتی رو براش نمیشه پیش بینی کرد، چون غیر ممکنه. مردم ایران این رو قبول نخواهند کرد و امروز میبینیم که جمهوری اسلامی بدون شک، شما شاهد تسلیم بدون قید و شرط، چون هیچ کدوم از این اتفاقات نیفتاده. امروز آقای ترامپ با لحن بسیار خارج از عرف دیپلماتیک، میدونید منظورم چی هست، با استفاده از لغاتی که معمولا دیپلمات‌ها استفاده نمی‌کنن، تکلیف خودش رو روشن کرد و گفت تا ساعت 8 شب به وقت واشنگتن دی سی اگر عراقچی اعلام نکنه که تنگه باز شده، جهنمی رو برای رژیم جمهوری اسلامی. و دیدیم که توییت خودش هم تصحیح کرد. منظورش نبود اینکه ما یک تمدن کهن رو به طور کامل از بین میبریم. تصحیح کرد که تمدنی رو که جمهوری اسلامی به این مملکت آورده در از 47 سال گذشته نابود خواهیم کرد. من فکر میکنم آقای ترامپ هنوز
سر صحبتش هست، برای اینکه تا وقتی که این غده سرطانی از بدنه ایران جدا نشه مردم ایران راضی نخواهند بود. دشمن اصلی جمهوری اسلامی الان بخوایم شرایط روی زمین رو در نظر بگیریم، در همین 30 اندی روز گذشته که جنگ میگذره کشورهای منطقه همه آسیب دیدن از جمهوری اسلامی و در کنار اون به حال شرایط بین دو دشمن 47 ساله رو ما داریم نگاه میکنیم. این 2 هفته که به پایان برسه چقدر فکر میکنین که آنچه الان اتفاق افتاده قابلیت تبدیل شدن به یک صلح رو داشته باشه بین دو تا کشور؟ فقط در صورت تسلیم کامل نهاد جمهوری اسلامی دیگر نمیتواند مردم خودش رو، کشورهای منطقه رو، امنیت خاورمیانه، امنیت حوزه خلیج فارس و دنیا رو به هم بریزه. دیگر نمیتواند. تمام شد. یعنی جمهوری اسلامی با این حرکت امروز نشان داد که تهدید را جدی گرفته، تسلیم شده. این مسیر تسلیم ادامه خواهد داشت. بدون شک صلح پایدار فقط و فقط با تمام شدن جمهوری اسلامی به عنوان یک نهاد. چرا؟ چون 80% و یا بیشتر مردم ایران این نهاد را نمیخواهند. در ضمن بایستی همینجا دوباره تکرار کنیم که برای اون به خصوص افسران ارشد ارتش جمهوری اسلامی امروز بایستی این پیام رو بگیرن. امروز تمام شد. اگر شما فکر میکردید که ممکنه امیدی باشد برای شما که بتوانید با همون جمهوری اسلامی ادامه بدید، امروز این امید مرد، وجود ندارد. من مطمئنم که هنوز هستند کسانی که اونجا در لباس ارتش جمهوری اسلامی هستند و کاملا درک میکنن، کاملا میفهمند که چه اتفاقی افتاد. یک تهدید جدی که پذیرفته شد، یعنی تهدید رو دریافت کرد. عکس‌العملش هم عکس‌العمل به نظر من منطقی بود، برای اینکه آقای ترامپ به قول خودش عمل میکرد. از طرفی ما خوشحال هستیم. من به عنوان یک کسی که خون ایرانی داره خوشحالم که این تسلیم انجام شد. یعنی به باور من مردم ایران هم خوشحال هستن، چون میبینن این ببر کاغذی تسلیم شده. حالا داستان سرایی میکنن که ما رفتیم از مجتبی پرسیدیم که اجازه میدهید. همه میدانیم که مجتبی تا اونجایی که ما میدونیم ممکنه که اصلا وجود خارجی نداشته باشه. اگر هم داشته باشه به هیچ عنوان با تمام سر و صدایی که بوده و شایعات لااقل یک پیام از او پخش میکردن. نه، من فکر میکنم این تئاتر بسیار موقتی است. جمهوری اسلامی تسلیم آقای ترامپ شد. اینو اگه 100 بار تکرار کنیم کمه، برای اینکه این اتفاق افتاده. جمهوری اسلامی این ببر کاغذی راهی به جز تسلیم در برابر خواسته مردم ایران نداره. متوجه گفتهای شما هستم آقای کیان، اما تا همین دیروز دونالد ترامپ از رنج مردم ایران میگفت زیر سایه جمهوری اسلامی. میخوام از همین لحاظ از شما بپرسم که این آتش بسی که الان در لحظات پایانی این ضرب العجل اتفاق افتاد برای مردم ایران لزوما چه معنایی داره که قرار هست یعنی این احساس بهشون داده میشه که همچنان زیر سایه جمهوری اسلامی قرار هست که زندگی بکنن؟ ببینید، اگر مردم ایران فکر میکنید که اینو قبول دارند، اون وقت باید فکر کنیم که دیگران چه فکر میکنن. شما فکر میکنید که چنین تصمیم رو مردم ایران خواهند گرفت؟ یک دریای خون بچه هاشونو کشتن. امکان نداره مردم ایران ببخشند این رژیم رو، مگر اینکه به طور کلی این ساختار عوض بشه و کسانی که قدرت رو در دست میگیرن به طور موقت بدون شک اعلام کنن که به سوی انتخابات آزاد پیش میرن و اعلام بکنن که این مسیر قابل ادامه نیست. تنها راهی که ما برای صلح پایدار میتونیم ببینیم تسلیم نهاد جنایتکار و بیکفایت جمهوری اسلامی در برابر مردم خودش و نهایتاً در برابر کسانی که اونها هم منافعشون رو در نظر میگیرن. امروز نمیتونیم فراموش کنیم که درسته که مردم ایران اینجا تصمیم گیرنده هستن، ولی دیگران هم برای منافع خودشون تصمیم میگیرن. شما فکر میکنید که اسرائیل میتونه با یک مدل جدید
جمهوری اسلامی که با این 5 تقاضای اولش که میخواد همه متحدانشون رو در اونجا هنوز حفظ بکنه، بهشون کمک بکنه، بهشون منابع مالی، منابع نظامی و امنیتی برسونه، اسرائیل میتونه راحت با این زندگی بکنه؟ بدون شک چنین چیزی نیست. و اینم باید بگم اسرائیل اون تصمیمی رو خواهد گرفت که برای امنیت مردمش و خاک اسرائیل لازم هستش. در حال حاضر من هیچ عدم توافق و عدم هماهنگی بین ایالات متحده و اسرائیل نمیبینم، چون منافع مشترک اینجا. به طور قطع آقای ترامپ تصمیماتش رو با توجه به اینکه اگر پیروزی کامل نتونه اعلام بکنه در حقیقت شکست خورده و آقای ترامپ رو من نمیشناسم کسی که راحت چنین شکستی رو قبول بکنه. من احتمال اینکه شما گفتید که جمهوری اسلامی بماند، از مردم انتقام بگیرد، یک حیوان زخمی که به دنبال انتقام باشد، نمیبینم. چنین چیزی اتفاق نخواهد افتاد بدون شک، چون این همه هزینه، این اراده، انتخابات میان دوره‌ای پیش رو، تمام دلایلی است که جمهوری اسلامی بایستی خودش رو تمام شده حساب بکنه. نیروهای مسلح حواسشون باشه امروز اینجا یک پیام بزرگ به اونها داده شده که شما اهمیتی ندارید، جان شما اهمیتی نداره، ما برای بقای جمهوری اسلامی هر کاری که لازم باشه میکنیم. در ضمن من بس اینم بگم پاکستان هم مملکتی است که ما ارتباط دیپلماتیکمون با کشور پاکستان ارتباطی بوده که فراز و نشیب‌های متعددی داشته، ولی کاملا ما میدانیم که از یک طرف میانجیگری میکند و از طرف دیگر در را باز میگذارد که زینبیون آنجا بروند و ایرانیان را بکشند. در روزهای آینده حتما شاهد این خواهیم بود که این مسائل هم در مورد کسی که الان نهادی که میانجیگری میکند خودش میتونه نقشی داشته باشه در کشتن و از بین بردن مردم ایران. جلوی زینبیون رو بگیرید. شما اگر یک میانجیگری میخواید بکنید، سعی کنید که اعتماد مردم رو هم در اونجا در نظر بگیرید، چون شما پرونده بسیار روشنی در این زمینه ندارید. به باور من هند هم بیکار نخواهد نشست، چون هند هم در ایران منافعی داره، چابهار و بقیه جاها. بنابراین امیدوار هستیم که یک تعادل ایجاد بشه که به این صورت نباشه که پاکستان بیاید و وقت بخرد فقط برای جمهوری اسلامی، چون هیچ نوع درمانی برای این درد جمهوری اسلامی وجود ندارد. تنها راه برای اینکه صلح پایدار ایجاد شود این است که دیگر این ساختار آنگونه که میشناسیم در قدرت نباشد. این چیزی است که آقای ترامپ به دنبال رسیدن به اون هست. بله، این مسیر دردناک دیپلماسی را تا آخر طی خواهد کرد، تا آخرین لحظه، ولی تهدید جدی بود. جمهوری اسلامی ترسید، این تهدید رو جدی گرفت و در مقابل اراده مردم خودش، چون ببینید اگر جمهوری اسلامی نهادی بود که حمایت و اطمینان مردم خودش رو داشت، به این نقطه نمی رسید. جمهوری اسلامی به خوبی می داند که مشروعیت حکومت رو از دست داده. در دنیا هیچ کسی نیست در این دنیا که نداند که این مردم جمهوری اسلامی را نمی خواهند. اگر مدرک می خواهند با مادرانی که فرزندانشون رو 60,000 کشته مردم ایران، 60,000 آدم رو، این آینده ایران، مردم نگران زیرساخت‌ها هستند. بزرگترین سرمایه ملی مملکت سرمایه انسانیشه. ببینید ثابت کردن این حکومت را نمیخواهند. چطور ممکنه به صلح پایدار برسیم در جایی که مردم 80% این حداقل این حکومت را نمیخواهند؟
و خود این حکومت هم آقای کیان اگر که به واقعیت ها روی زمین الان بخوایم نگاه بکنیم عملا چیزی ازش باقی نمونده. یعنی نه ساختار، همونطور که شما هم اشاره کردید البته، نه ساختار نظامی نه حکومتی، به هیچ شکل نمیشه گفتش که همان جمهوری اسلامی که پیش از این جنگ بود. چطور و در چه شرایطی فکر میکنید که حاضر خواهد شد در همین مدت 2 هفته‌ای آنچه که شما تسلیم شدن در برابر جمهوری اسلامی خوندید رو بخواد، در برابر ایالات متحده خوندید رو بخواد قبول بکنه؟ ببینید بعد از 2 هفته چی میخواد بگه؟ میخواد بگه چی کار میکنیم؟ باز شدن تنگه هرمز فقط یک بهانه، یک تست، یک آزمون سیاسی و دیپلماتیک بود، یک تهدید حد اکثری. ببینید برای اولین بار میبینیم که آقای ترامپ دیگه به صورت مبهم صحبت نکرد. ایشان گفت 8 شب روز سه‌شنبه به وقت واشنگتن دی سی یا تنگه هرمز باز می شود یا من همه چیز رو منهدم خواهم کرد. این تهدید رو ممکنه خیلی جدی نگرفتن، ولی جمهوری اسلامی به طور قطع این تهدید رو جدی گرفت. حالا بعد از 2 هفته قراره که جمهوری اسلامی چه بگوید؟ از صحبتایی که کرده، از این 10 اصلی که گذاشته، به ما قول بدین که ما حمله نکنیم. خب شما قول میدید که رفتارتون رو عوض کنید با مردمتون؟ شما قول میدید که رفتارتون با کشورهای منطقه عوض کنید؟ باورتون نمیکنن. یعنی حتی اگه قول بدید، امروز در این مسیر دیپلماسی اعتبار و مشروطیت جمهوری اسلامی به باد رفته. مهم نیست چی بگه، هر موفقیتی در حقیقت قدمی است به سوی کفن و دفن نهاد جمهوری اسلامی. امروز این پیروزی رو من باید به مردم ایران در حقیقت تبریک بگم، چون حکومتی که آنها فرزندانش رو به خاطر مخالفت و جنگ با این حکومت از دست دادن، امروز تعظیم کرد در مقابل اونها، سرخم کرد، چاره دیگه ای نداشت. اشتباه نکنید، فکر نکنید که آمریکا هم دلایلی داشته برای اینکه کوتاه بیاد. به هیچ عنوان. آمریکا دستش پره، جمهوری اسلامی دستش خالیه و امروز تسلیم کامل رو دیدیم که به چه صورتی انجام میشه. این مسیر ادامه خواهد داشت بدون شک، چون راه حل منطقی دیگری وجود نداره. همونطور که شما گفتید جمهوری اسلامی میداند که هیچ ابزاری برای ماندن در دست ندارد. امروز اگر جمهوری اسلامی باقی ماندهش بخواهد که جان خودشان، خانوادهشان و آنچه را که میتوانند به خودشان ببرند نجات، این اولویت اونها خواهد بود. در ماندن هیچ کس به آنها کمک نخواهد کرد. در رفتن ولی تشویق میکنیم، حتما دنیا شما را کمک خواهد کرد که فرار کنید، بروید، ولی مردم شما را تحمل نخواهند کرد، دنیا هم شما را تحمل نخواهد کرد. سرنوشت شما نابودی است. این پیامی است که جمهوری اسلامی بایستی بفهمه و پیامی است که مردم ایران شاهدش بودن. به هیچ عنوان نگران ادامه این نهاد جنایتکار نیستم. خیلی ممنونم از شما که به همراه ما بودید آقای کیان. واقعا متشکرم از صحبتاتون. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی که از اورنج کانتی همراه ما بودید.